به نام خدا. کتاب در آغوش نور، فصل 18 با عنوان بهبود من. دچار افسردگی بسیار عمیقی شدم. نمی توانستم صحنه‌های تجلی زیبایی و آرامش را در عالم ارواح فراموش کنم و به شدت دلم می‌خواست به آنجا برگردم. با گذشت زمان دچار وحشت از زندگی و گاهی بیزاری از آن شدم. دعا می کردم بمیرم. از خدا می خواستم مرا به خانه اصلیم برگرداند. التماس می کردم مرا از این زندگی و مأموریت ناشناخته خلاص کند. دچار وحشت از فضای باز شده بودم. می ترسیدم از خانه خارج شوم. به خاطر دارم که کراراً از پنجره به صندوق پستی ما نگاه می کردم و آرزو می کردم جرأت پیدا کنم و تا آنجا بروم. در خود فرو می رفتم. با مرگی آهسته می مردم و با آنکه جو و بچه ها حامی من بودند می دانستم که دارم از آنها دور می شوم. سرانجام عشق به خانواده‌ام نجاتم داد. دریافتم که دلسوزی بر خود در قبال آنها منصفانه نیست. باید دوباره به زندگی باز می گشتم و خود را وادار می کردم عالم ارواح را پشت سر بگذارم و به جلو حرکت کنم. خود را وادار کردم که از خانه خارج شوم و درگیر فعالیت‌های مربوط به مدرسه بچه‌ها، خدمات خیریه، گروه‌های کلیسایی، پیکنیک، تعطیلات خانوادگی و غیره کنم. یک شبه اتفاق نیفتاد، اما به مرور زندگی دوباره لذت بخش شد. هرچند که هرگز حقیقتاً از عالم ارواح دل نکندم، اما علاقه‌ام به این زندگی به اوج خود رسید و از همیشه قوی تر شد. بعد از گذشت 5 سال از تجربه مرگم دلم خواست به بیمارستان برگردم و بفهمم در آن شب از نظر جسمانی چه بر من گذشته بود. تا آن زمان دکترها هرگز چیزی نگفتند، من هم نپرسیدم. تجربه‌ام را با معدودی از دوستانم در میان گذاشته بودم و همه یک سوال داشتند: ولی آیا دکترها فهمیدند که تو مرده بودی؟ من برای فهمیدن این که مرده بودم نیازی به تایید دکترها نداشتم. منجی خودش به من گفت که مرده بودم، اما دوستانم اطلاعات بیشتری می‌خواستند. با دکتری که عمل جراحی را انجام داده بود قرار ملاقات گذاشتم و به مطبش رفتم. اتاق انتظار پر بود از خانم‌هایی که می‌خواستند او را ببینند و پرستارش گفت که او تا دیر وقت در بیمارستان کار می‌کند. احساس شرمندگی کردم که وقت ارزشمند او را می‌گیرم. آن بیماران بیشتر از من به او احتیاج داشتند. اما به هر حال منتظر ماندم و بالاخره وارد مطبش شدم. وقتی وارد شد مرا شناخت و پرسید چه کمکی از او ساخته است. عمل جراحی را به یادش آوردم و او گفت به خاطر دارد و بعد من گفتم باید حقیقت را درباره هر نوع اشکالی که شب بعد از جراحی پیش آمد بدانم. از من پرسید چرا باید بدانم و قسمت‌هایی از تجربه‌ام را بازگو کردم. 45 دقیقه گذشت. اتاق انتظار مملو از آدم‌هایی شده بود که می‌خواستند او را ببینند، اما دکتر از جایش تکان نخورد. برایش نتیجه گیری کردم که قصد پیگیری قانونی نداشتم، فقط می‌خواستم بدانم چه اشکالی پیش آمده بود. به او گفتم که این موضوع برایم بسیار اهمیت دارد. از جا برخاست و بی صحبت به سراغ پرونده‌هایش رفت. وقتی برگشت چشمانش پر از اشک بود. او گفت بله، آن شب اشکالی به وجود آمده بود و من برای مدتی مرده بودم. ولی آنها احساس کرده بودند بهتر بود به من چیزی نگویند.
بعد توضیح داد که چه اتفاقی افتاده بود. در طول جراحی من خونریزی کرده بودم و ظاهراً اواخر آن شب دوباره نیز خونریزی کرده بودم. در هنگام وقوع مرگ وقت تغییر کشیک پرستارها بود و من تنها مانده بودم و چون مراقب نداشتم دقیقاً نمی‌دانستند چه مدت مرده بودم. در تمام مدت صبح دکترها و پرستارها روی من کار کردند. به من داروی بیشتری رساندند، چه به صورت سرم و چه به صورت تزریق در رگ. بعد از شنیدن حرفهای دکتر راضی شدم که او و گروهی که دستن در کار بودند هرچه از دستشان برمی آمده برای من انجام داده بودند. از دکتر پرسیدم چرا گریه می کند و او گفت که گریه‌اش اشک خوشحالی است. اخیراً عزیزی را از دست داده بود و در داستان من امید یافته بود. تجربه من در مورد جهانی ورای این دنیا او را تسلی داده بود. او همچنین گفت که چند سال پیش تجربه مشابهی را از بیمار دیگری شنیده بود که در بیمارستان از جزئیات با مال من مشترک بود. او از دانستن اینکه زندگی با مرگ پایان نمیگیرد و ما دوباره اعضای خانواده من را خواهیم دید تسلی یافت. به او اطمینان دادم که برای امید داشتن به زندگی باشکوهی ورای این زندگی دلیل بزرگی وجود دارد. زندگی به مراتب باشکوه‌تر از آنچه بتوانیم تصور کنیم. وقتی از مطبش بیرون آمدم احساس رهایی می کردم. اکنون می توانستم جزئیات مربوط به مرگ جسمانیم را برای همیشه به دست فراموشی بسپارم. به دیگران هم می توانستم صادقانه بگویم که همیشه می دانستم در واقع مردم و دوباره برگشتم. پایان فصل 18.